به نام دیرو سلام خدیجه. سلام خسته نباشی. ببخ من دیر اومدم امروز. به نام امروز رفته. خیلی ممنون، دستتون در نکنه. تلفن شارژش کردم براتون، باتریشون پر شد. خیلی ممنون. فقط بهنام کجاست؟ بهم گفت که بهنامم رفت یه چند تا بلیط بیاره واسه اینجا یه درستش کنه. احمد زمزه بهنام نامه به یارم را خدیجه خانم خواهرم دیروز به شما گفت چه اتفاقی افتاد دیگه، باهاش تماس گرفته بودم. من اصلا خودم واقعا شوکه شدم. خب یه چند تا از کامنت ها رو میخوندم. بعد از بینندگان گفته بودن که سامو توی عروسی ها دیده. خب بعد من رفتم اداره پلیس چک کردم، پرسیدم ببینم از چه قرار جدید چطوریش آزاد شده. بعد گفتم مثل این که سام واقعا حالش خیلی بد شده بود. بعد بلقیس خانم براشون یه وثیقه تهیه کردن فقط برای اینکه برن مرخصی. یه 4-5 روزی هم بیشتر مرخصی نداشتن. 2 روزش هم گذشت. آقا احمد دیروز جا نبود؟ نه باید با ام است بگم تو هست تو بی؟ شما نشستیم بعد آقای آفرده دیروز هم آزاده بوده. تو آزاده بود؟ مرخصی سره بلقیس آزاد شده. بعد گفت آقا خاطر اخشم دانست داخل مثلا خون گفت داخلی عروسی دیره داشتی به خاطری چه بده مطمئنه بود تا پرسیدو چه تا واقعا آزاده بیره. بلقیس هم وثیقه ناویسی که وثیقه برخی طرف نمونه چی نماشتن وثیقه ویو زنی زیدوی؟ نه زن دوش خواستم زنی بزنم شانس نداشتم 30 آزمایشت من خواستم زنی الان تا یه زنجیش بزنم زنی بزنم نگه چی؟ دفعه چندش سام زنده آزاده. الو دا خوبی؟ قربونه سلامت چه خبر؟ سلامتی شما قربونه ایگم پس گوشیت خاموش هست زنجت بزنم یا گوشیت خاموشه یا در دست نیسته یا جواب نی گوشی ما خرابه همه مریضم میرم پیدوی قیام جین از او پسته سته مریضم الان بهتره بگی؟ الحمدلله ایگم راستش خواستم وقت بپرسم تو رفتی سهام آزاد شدی؟ ایدونم پرسیدو کردیم ولی دا نبا ای کار بکردی خود سهام ایشنوسی خود دونیت بلای وستری ما آورده الان هم ممکنه دوباره بیا همون بلای وسترمو بیاره نه اصلا رفتم موتوری نبینه من قبل یا فقط اونو بیا موتوری نبیافتم کنی من بدم گم دا امی جواب آزمایش لیبی چی اینجا ما بیرن قبلا هونه خمو بیرن الان تنونی خبر نوری کورونه یعنی تو فقط سام آزاد چردی و رفتی نرفتی هونه تو نه نرفتم فقط یه مسئله بردم که گفتم آزار بودی فقط موقتی بیام مرخصی و برای حالش نبی مریضی بعد یه خبر دیگه خواستم بات برونده بگو ولی به یه چی نگو نه میگم فعلا الو بگو نه تو خبر شبت برونده دا بالاخره ما به نام آرزو رسیم اوتی چی شاد دل تو خواستم نمو بی الان ما رفتم آزمایش دام خدا را شکر که بار داریم ولی پس تونه یه سری به ما بزن سینه ای رو حالا من نیتران بیام او رو
ماشین آرام فقط مریض و پیدایی داره و اینا الان تا من نمیتونم تا من احترام بینا ترجیحان سریعت بزنم باشه بیا اگر دنامه خونیم سرت زنم ده انگار خمام اصلا ناراحت نیستم باشه ده بزرجی تلسونو باشه خلاری خدا چطور این آزاد شد؟ عملت بعد وقتی پشت بعد وقت وقت فکر می‌کردم بخوام خبر بارداریم و یه چی برم انا آخر قبلا فراست خیلی بلاغسم و خیلی طوری ولی که چه گذاشته داری فراست داد تمام بگیر راه ول که تو چه فراست داری الان اون چیزی که من نه تو مشکل تو بچه نمیشه تو مشکل تو انده هلی بدارن دادستان ولی فکر می‌کردم درسته فعلا چه درسته من ناراحت هستم چه درسته نه ناراحت بعد استثنی لازم برام نه برام مخش آخرش به ها همین زنت لبیشون تو راست کنم همراه دیگه باش جلو چه خالی خدیجه سام نمرو سام نمرو سام میتونی آزادی سوی چی آزادی من دودوش فهمستم خیلی زنگ بده گو نو سام دم الاسه شما بیشتر فهمستین من نظر آلاده خوش که بعد من بیاستم بگوش تمام نمیشه خالی خب بشم تو بشو زمین نه ما بیش نه گل میشه خب احمد یه خورده شنسی بره اون پایمونی خب در راه بالا بشیم اون زمین خالی همون تیش برای عوض خود باخون دارم خب Sen? Yok. Ya vapur. Değil. Yok. خلونيش على vapur. هنعمل بس. دخل
شست آقا بید شست تازه راست خیر خوش بیاری همش آوردی؟ نه راستش بعد وایاری هر بیاری بنام چه بیتنم چرتی بنام سبزی چی تشه برچه چه بیت نیکرو بنام تشه چه برچه چه بیت نیکرو نبونش سلام عزیز خوبی آباد کنیم خوبی یه سر خراب کنی یه سر آبای کنی چه خرابه شده؟ بگو هی راست کنی هی خراب کنی همین راستی بفرمایید ممنون دست درد کنی راست کنی روزه به همین می بشینی تا آبی هم بخر دست درد او داشت ممنون دست درد الو با یه پوچی بیاوردینه بشکنید زحمت دو تا آیل بنیم او رو بزن من اینجا نبرد نه بشکرم آره ببین چی پشت
میگم به نام پلاس چیزی بالا مخوبنه سونی نه تابلوی چی دادی؟ خاصه سونی خواهر میرم پایینم بازم شفاف نیده با دست خط این افروشی رنگای آرام تاقیه هم خیلی به اصاب چکی میرسه خواهم من به نامم جدیدن وقت دنبال کار بگرده یقتی میکنه مسابقات فایده نه هرچی بخیر خرس کنی بازم چه میبری خیلی چه میبری به نامم تازجیه به دنبال کار بگرده کارزوسونه برامه دانتمانی نه از اینه باشگاه هسته از اینه بگم که داخل هسته به نظر من اصلا تو به نام میخواستیم با هم تلاش کنیم بخوابش بیشورم اوه نه اوه نه همین بکن زمان ایرانه بیرده So ich muss mal ins Randkette nehmen. به با خیلی زن؟ به با؟ ها؟ ساک تابه ساک کن رقم
ليش خوي فاهمك أنا صبونة زين بالروف Sana bir şey anlatayım.
مثلا خود میره اصلا نرسیم آن دو یکم دکو چیزی به هم برزن صدای چی آنی خب برزن بدستم آبری آبری میخواه آبری خلاص بس ما صار مشتوري اني كازلمون عملوه شاید یه صاف کنی حسابی الان دیگه شما رو بزنید یا صابره سلام خوبه؟ باید گیرم بابا از نمونه میتونم؟ تا دست چشتی بکنیم رو دست بوده روی کتلو یا خالی ها هم دست چشتی میکنم بیام Tamam ben al. Bu işte ne? Sonra da. Yok tabii ki. Ha. Başlıyor baş. Ja, hartstikke be. Zeg, kom een beetje weg. Ik heb niet zo. بالا تو نداره نه طوری دیگه من بس سیما صاف کنم
سیمانه ها یه چند سیمک بیا. جدا بشه سی گری واسه دیستی کنیم تو بینام شما بتر چی؟ یه پای شما بتر چی؟ بعد چیزی اما سیمان خواهد کنه بزن بینام بزن بینام بینام ها سه اروپا بینام میمون داری بینام علیزه اصلا باش بس نکنی خب شاید نیست وایس برید اسم رو بعد شما هم دو بعد نیستی بینام آره هم باش خودش هم باش آبرسی سلام سلام بویا آها حالی خوبی حالی یا الله بسم سلام خوبی سری بزنیم نه چی نمیشه خوبی استاد بابا تو می سر بزنی مرخصی نگیم دیگه چه آزاد چی چه آزاد چی یه سنه نام مرخصی نه یا سیل نه خریده چی زمینه سوالی میذارم ولا هذا بدو داخل ولی طوری یا چی بینام بینام باش خلاص يا همه جرمی رو خیلی نه ها؟
گرم از این مال گاز پیش باز حالا بندیمش منطقه گرمینه گرم خواستم بینه سرم گرم تو باید بزنیم آزاد و بیم دیگه برای یه سر دیم نمید چی کنیم تا بوده شاید نامه سر بزنید نه امرو هم زنده به نوع دیولیومه نصر ها دیم مثلا مردیم حسمون زنده ای اصلا چی کنیم مطمئن توقع داری با اون همه کارش چی شد ساعت چه دیم حالا شد این سر ای رو فراسته چردیم ها سرا و ای رو فعلا چه خوبه هم در بداریم همزگی داشتم باز همزگی توی جوری نزید ما هیچ زنده اون صبح آزادم کبریم در بدار آواره قبل قیدسشه من اومده نامت بعد رده گدنی هم پرایش باشه تنام کوبه نه سر وقت مو نه خیلی اجوریم نه زنی زنی هیچ اصلا نون به کنه قیس وسیقه ناسید آزاده چه اصلا نون داخل چی نه داخل دیام که برا یه چند رو مرخصی بیا ما میگی تبریم نه اسرار دیدیم که نزیره نه تو درستی که نزیره زندگی کنه تو ایشالله چه نو برای بود دوباره بخیر ایمان نه نه دم کار پای خطا دارم داخل همون نه کاری نه داخل است زنده تو و او چی ما کاری نمیدیم از کسی نمیده زنگ نزدی امروز هم سرم گفته گل مریضم چش هر روز سه جایی مریضم به آزمایشی داشتم دادم شد تا میرسید تو نخنگاه چی منش بید راستشه چی منشه خود بود باید طوری رفتار مکه چه پیچی مثلا مسیحی سینامه ایدونم چطور خود فروتی بلغیس او در و در چردیه از این طرف حالا گذشت ولی بعد خواهش کنم دوباره اتفاقات گذشته تکرار نبود نه ما نامم دوباره مثل قبلی نام تکرار رو بیا اون گذشته نه پرسی کنیم اون فقط با فراست از اولش خود نونی با خودمون مشکل داشت بعد خواهش کنم دوش محبت گوش مده اعتماد مکوش فراست هر روز یا بلا گسته میوه مثل چه درستی کنه هیچ خاطر راست کنه الان هم ایخم یه تو راست کنم اون طرف قرار احمدم بیا تیمون زندگی کنه همی رو لازم طرف برن سکار رو این چند وقت خیلی داخل شرایط مالی جیر چردیم خیلی حتی از من بیام ایتمون یه زنگی بزیاره ما بود ما من نراشته بود چی بیومه ما اشتباه شدیم ما همون چیزی یه بداخله خب ما از یه طرف دلم میساد از طرف دیگه ترسیرم دوباره اتفاق گذشته تکرار رو بود چطور؟ بلقیس هم سیم گوچ ده پشیمونو بینیه فهمیستی فراست آدمی در قنوش یه سریزی مثلا به اون مثلش مرده چی خواهی؟ چه نیاز داره؟ همه چی فهمیستی فراست سزور آدمی خوش بسید ما نمیازی دوباره مستری قبلی بگیم نه ولش کن و فقط کار نمیده خالد هر با زازه راستش که خواستم یه چیزت بگم بودم حقیقت داریم Weißt du, Simon? Ah. Wurde drin?
اسمع است. بنا بیا در داشت. تمام. بیا بعد میاد باید. تو کسی ما خوش. دیگه تعمیر کن. این سیمانی و خانه درستون که بیش داخل اینو. نه دیگه به سرا واسه فقط خواهی شیشه این یادونه باش شخصی پچه پیشش. من خیلی تاجی با روشن کنیم. شفتم. شیشه باید پراش کشید. بطری خطر روشن. خیلی کاری نیست. سینه قبلا خواستی بگویی چه در نفهمیدم که چراش نشد. گفتم مطمئنی که تو نونستی تو فرانسه نونستی احمد به نان جویم عجبونه چی گفت نفهمیدم باش گفت یا چه چیزی واقعیت داره. یه خب واقعیت داره آزمایششون ادام حقیقت داره چی جویم فقط خیلی به دستشون آسته خیلی ناراحت بودن. یه وقتی ما جو بودیم سیتی قد دشمنی دارم چه سیتی قد بلا واسه مورده من امامه دنیا سه گناه شده تنها گناه و یه بیچه من میگم به اون مریض هیچ کاری خطر نه نگو او نگو گم نگو صبر به اون وارسون خطر نه نه درو چه یا نه خود یه واقعیت یا واقعیت داره خانواده دیر زندگی چه ولی خوش مهنامون یه خانواده دیر بودن دست خانه تصادف شده فقط احمد به ناس برو. خبرسی؟ Ösabi onlara. هذا بود من ستازنا. بتشاق أصلا بتشاق ميرو. بنا هیچ قصد بدی نه. ما از کار گذشتمون ناراحتیم خب هم پشیمونیم نامه یه سری عجیب سمینیم در چه حالیه چی کنه در چه شرایطی نه اصلا من حرفت باوری کنم نه خود خریده حرفت باوری کنه چه محبتنا باور نکنم نه اصلا ما نه بس اصلا نه بیر اصلا بس نیم ما یه سری بس دارم میگم الان یه دزینه قانونی منه ما بیرو ما نیختی بیرو
ما قانونی نمی‌دونم دخالت کنیم بگویم نه زندگی مکن یا ما سازم ما یه سری عجیب نه هم اصلا حق نداشتی بیای رو سام اصلا حق نداشتی بیای من رو کار دارم اصلا به چه میره تو بچه ما این خوبه چیه نه میتونه بس خوبه چه داره تو خوبه اصلا اصلا چقدر نزد چردن ما اشتباهی بیم ما میگیم تشریح اشتباه کردیم البته ما عذرخواهی کنیم اشتباهی در حق این کار کردیم یه اشتباه نیست خیلی زرد کیلو الان فکر کنی بود الان دستی سوسو بتونه ببینه الان چون کارش لنگه من خواب آزاد الان اینو به مرخصی اند واسه بابا واپس لازم آقای چند بار میشه ما اصلا ما حق داشتیم بیایم خب خواستم بیام ولی دیگه نه اصلا همین خوش نه بگین نخوام نه امید به قول خسن از سمت اصلا بیام ام سی 3 بیام ام سی 3 بگم بیام ام سی 3 کار خودی ما ببینید تو اصلا ما یه اشتباهی آدم یه اشتباهی یکی نمیشه زندگیش که نه خود نه به ما بیا نه خودمون سر وقت با درست اشتباه کردیم ولی بازم ما خون بلند و ببین پای خون باید ثابت کنیم تا ما باید اعتماد کنیم باید ثابت کنیم الان مرخصیه ببین نه چی تا ما خون بدیم ببین هر چی کنیم تو اعتماد کنیم اعتماد کنیم چیه وارد مزاحم خدیجه از دوباره مزاحم میگم یک ماه زندگی آرومه خب زندگی کنیم نه نیاز کیلو الان تن به صداری سیت خطرناکه نه ما اصلا وارد بس با این او بوی اصلا سیت نه خوبه ما نوبه ما نه با سکیلو برقه چند وارو تیما خوب بکرده الان مشکلی که من نیامیده مثلا ما نیخیم چه مشکلیه تو ما چقدر من اذیت شدی تو من نمیبینم فراسر بی دخالتی چیه جادویی که این چیه نمیبینم مثلا از خدیجه اصلا باور نکن یه خش فراسر تو داشت میگی از یه کاز ازشون خدیجه به او تو درسته احترامش واجبه به اشکال داره میوهش خب بگه برد نوازی ده میخوان دوباره بستی پیش بیا الان ایره دنیه ناراحت از نبود یا نه باز کن اگه این خیلی اعتماد کنیم فقط باید خودت ثابت کنی باید ثابت کنی چه چطوریه قابل اعتماد نیستم تو این دنیا هم داره این سری هم اشتباه کردم نه اشتباه کردم متنیگو ما کار بکن با کار خون پشیمونو من اصلا قابل اعتماد من نمی پشیمونو من قابل اعتماد نیستم با قول شما خب دونه میگید دنیا هم داره الان این سری هم اشتباه اشتباه کردم کردم عصبانی هر کی از عصبانی اون بلای جسد حق داره تو عصبانی نه دایی هست سکنه یه همه بازندش بوزی خاط سکنه من نخیبت هیچ اشکال نداره امید دیریش باش یعنی ملاقات دنی خواهوسی رو برسی به حال خواهوسی رو دنی خواه بیشتر ما اذیت کنی ما کارش نوریم ایشال الان دوباره کارت تو لنج و فقط می چه دوباره بسن بیاد رضایت بده نه ما هیچ نه هیچ نمیخواد چه سری نه اصلا نمیخواد اصلا بقول نمیخواد برای چی خواه مزاحم زندگی ما دوباره من اصلا ما حزه ای همه مثلا ما آواره کردینه و او همه هنر زده راحت ما آوردین منی کو بیابون دیگه هم مثلا زمین فروتون سنا فروتون پیشنا خدام الان میگه سیما ملاقات کنه یا فهم چی کنه ما بعد باور نکنیم ما یه سری بسمون بزنیم چه بسه تو زمین فروتی را این هر چی بود بته آره زمین فروتی پیلش خردی اونش فروتی را الان ما اینو الان ما چیکیم سکر ما اعتراض میرو مجبوری ما الان آواز ما یه هر چی خواست ببین فروت هیچ نیخه ماده اصلا به اعتماد نکی نه پیت همیشه نیخوابی اصلا نیخوابی رو برای نیخوابی ليش هذا نیخوابی بتولش برای فروتش نیخواب اصلا چون برای نیخواب برای آقا برای نیخواست برای بیا برای نزوم بیا برای یا فرماسی خود ما اصلا بده باور نکنی خدا بدن تو درست میگی میگم اصلا خیلی بود من باش اصلا نکن خلاص کلا هیچ نگو انگار خوب به بود داره صافه مثلا دست موسیقی سیستم اصلا سیستم ربطی داره همه بوشه همه تو بوش چقدر بلا واسه شورده سیستم این خاطی نس نمیبینه سنتینه نه بخدم من زاغه چیکی اگه سری بعد ساموئل خرید زواش احترام نه اون چی کردی فقط نورید ساشه بوسیده نه دست بوسی اول نوری فقط شاید مرشه بگی هفتهش بزن
سنگ الان ما چه کنایی داریم احمد؟ ما چه کنایی زمین ما یه بنا زمین الان اعصابت ما خوبه به باشه بدبختی دیگه یه زمین روستای سریم و زمین فرو الان ما به مجبوری اومه میره تو سگی ما یه کنیم لحظه صبر کن بنا الان اعصابت خوبه همه چی ایگی یه لحظه آروم بود که هم باید چند درس شده بود وقتی ما بوم ایایی رو با احترام شه داشته بود هر چی هم بود بعد این مدت ما تیتو تو رو نمیدونم الان هم خود دیدی هیچ رفتار اشتباهی انجام نمیدم این سگی همش من نقشه نگیشه، تو یه همه بنا، احمد من همش نگیشه. یو سگی احمد عمر مرخصی عمر مرخصی قصدی آقا فقط رضایتش من این خشنگو که هر کاری بخوام انجام بدم اگه بخوام تعداد مثلا فرقی ده مثلا کار نشه شما مثلا آقا که همچین حرفی نیست بزن سام اگه بخوای بلای به سرخون گوره روز الو. اول خشی گو ای زینی درچی نه معلومی نه فکر کنم شاید هم به نمیوره با خدا قاعده میام خاصو بیام